فرض کنید یک جرثقیل هیدرولیکی داریم که یک کانتینر چند تنی را بالا برده. وقتی بخوام اون کانتینر را پایین بیاریم، اگر فقط مسیر برگشت روغن را باز کنیم چه اتفاقی میفته؟ بله درسته. فشار وزن کانتینر باعث میشه روغن با سرعت از جک خارج بشه و کانتینر به صورت ناگهانی سقوط کنه. در اینجا موارد ایمنی از بین رفته، به سیستم فشار شدیدی وارد شده و کانتینر یا بار ما متلاشی شده. پس ما نیاز داریم حرکت کنترل شده و ایمن داشته باشیم، جایی که بار به آرامی پایین بیاد بدون لرزش و بدون سقوط. با درود خدمت دوستان عزیز، یزدانی هستم از کانال استیل فلوید. در این ویدیو قراره با یکی از مهمترین اجزای سیستم های هیدرولیک آشنا بشیم، شیر کانتربالانس یا شیر تعادل بار. شاید این نام زیاد به گوشتون نخورده باشه، ولی بدون این شیر خیلی از سیستم های بالابر، جرثقیل‌ها و لیفت ها اصلا ایمن عمل نمی کنن. شیر کانتربالانس یا شیر متعادل کننده بار یک شیر کنترلی و کلیدی در مدار هیدرولیکه که برای کنترل بارهای معلق یا وزندار طراحی میشه. وظیفه اصلی این شیر جلوگیری از سقوط ناگهانی بار تحت تاثیر نیروهایی مانند گرانش یا افت فشار ناگهانیه. به بیان دیگه شیر کانتربالانس مانند یک ترمز عمل میکنه که بار را در یک موقعیت ثابت نگه می‌داره تا زمانی که فرمان پایین اومدن بار به صورت کنترل شده صادر شه. مستندات معتبر این شیر را ترکیبی از دو جزء میدونن، یکی شیر یک طرفه داخلی یا شیر آزادگذر و یک شیر ریلیف پیشرفته با کنترل پیلوت. شیر کانتربالانس معمولاً روی خط خروجی سیلندر نصب میشه، در حالت عادی توسط یک فنر قابل تنظیم به صورت بسته نگه داشته شده تا از عبور روغن جلوگیری کنه. وقتی بار روی سیلندر قرار داره، فشار ناشی از وزن بار تمایل داره روغن این قسمت رو با سرعت زیاد به بیرون برونه. اما شیر بسته تا زمانی که از طرف دیگر مدار یک فشار فرمان به اون وارد بشه. این شیر معمولاً از 4 بخش کلیدی تشکیل شده. یکی فنر قابل تنظیمه که تعیین کننده فشار باز شدن اولیه هست. پاپت یا اسپول عنصر متحرک که مسیر جریان را کنترل میکنه و ورودی خط فرمان برای کنترل و یک چک والو یک طرفه که از یک طرف روغن به صورت آزاد میتونه وارد سیلندر بشه، ولی در برگشت این چک والو به حالت بسته می باشد. ما در این مدار همونطوری که مشاهده میکنید یک پمپ داریم که وظیفه اون تولید انرژی، یک ریلیف والو که فشار سیستم را تنظیم میکنه و والو جهت دهنده 4-3 که وظیفه اون فرمان دادن به سیلندر، شیر کانتربالانس و در نهایت یک سیلندر دو طرفه. برای درک بهتر میخواهیم عملکرد شیر کانتربالانس را در یک مدار بالابر بررسی کنیم. وقتی که پمپ روغن را به طرف سیستم ارسال میکنه، با فرمانی که به این ور داده میشه روغن آزادانه میتونه به طرف سیلندر حرکت کنه. به این صورت ببینید روغن از این چک والو عبور کرده و به طرف سیلندر ارسال میشه. اما وقتی بار بخواد پایین بیاد، مسیر برگشت روغن
بسته میمونه تا زمانی که فشار کنترل از طرف دیگه سیلندر ارسال بشه. در این لحظه شیر به اندازه متناسب باز میشه و اجازه میده روغن از سیلندر خارج شه، اما نه یک دفعه، بلکه به آرامی و با کنترل دقیق سرعت، بدون لرزش و بدون شوک و فشار. به همین دلیله که در سیستم های جر صغیر یا بالابرهای هیدرولیکی ما حرکت پایین اومدن نرم و ایمنی را خواهیم داشت. برای انتخاب شیر کانتربالانس باید چند پارامتر را دقیق در نظر بگیریم. یکی فشار کاری سیستم، وزن یا نیروی بار روی سیلندر یا نسبت پایلوت مورد نیاز، و یکی هم حساسیت مورد انتظار در کنترل حرکت. در زمان تنظیم معمولا فشار فنر را حدوداً 1.3 تا 1.5 برابر فشار بار تنظیم میکنن. اگر این مقدار زیاد بشه بار به سختی پایین میاد و فشار اضافی به سیستم وارد میشه. اگر هم کمتر از حد باشه ممکنه که بار به صورت ناگهانی حرکت کنه یا سقوط کنه. خب نکات تعمیر و نگهداری شیرای کانتربالانس چیه؟ یکی اینکه حتما از فیلتر مناسب در سیستم استفاده کنیم. ذرات ریز میتونن بین پاپت و نشیمنگاه رسوب کنن و باعث نشت یا عملکرد ناپایدار بشن. هر چند وقت یک بار عملکرد شیر رو در حالت بار واقعی باید تست کنین. از باز کردن یا تغییر فنر بدون ابزار تست فشار پرهیز کنیم، چون کوچکترین تغییر در تنظیم میتونه تعادل سیستم رو به هم بزنه. مزایای شیر کانتربالانس چیه؟ یکی جلوگیری از سقوط و حرکات ناگهانی بار، کنترل نرم و پیوسته در حرکت برگشتی، حذف پدیده کاویتاسیون و شوک فشار، افزایش عمر سیلندر، پمپ و اتصالات، حفظ ایمنی اپراتور و پایداری سیستم. به طور خلاصه شیر کانتربالانس مغز ایمنی مدارهای بالابر محسوب میشه. هر جا که بار سنگین باید تحت کنترل دقیق حرکت کنه وجود این شیر الزامیه. پس اگر توی طراحی، تعمیر یا عیبیابی سیستم‌های هیدرولیک فعالیت دارید، درک درست عملکرد و تنظیم شیر کانتربالانس یکی از مهمترین مهارت‌های فنی شماست. اگر این ویدیو برات مفید بود حتما رو لایک کن، سوالاتت رو توی کامنت برام بنویس و برای آموزش‌های تخصصی تر هیدرولیک کانال رو دنبال کن. به امید دیدار.